عزیز خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل مثل امجی داخل تا قرار بعد از مدت ها که ویدیو قبلی نمیدونم مال 14 روز پیشه نمیدونم مال کیه ولی بعد از کلی مدت قرار بیایم یه ویدیو بذاریم که همونطور که میدونید این ویدیو از تامنیلش معلومه و آموزش گرفتن CDK هستش و CDK که یکی از خفن ترین سوردهای کل بلاکسی و اصلا تقریبا هیچ سوردی به این قدرت وجود نداره و الان که دارم حرف میزنم این سورد رو گرفتم مستری آپش هم کردم تازه ولی خب در کن چون یه سری قسمت ویدیو کلا وجود نداشت و نمیشد گرفت رکوردشون کردی هنوز داره خودشون میکشه اینجا بدبخت باعث شد که الان بیام یه سری قسمت هایی که رکورد نشده رو فقط توضیح بدم همین فقط توش قبل شروع ویدیو که کامنت و سابسکرایب چنل فراموش نشه و بدون مطمئن سراغ ویدیو تا یه سری توضیحات هم بدم و بعدش بریم سراغ آموزش اصلی. اول اینکه خیلی وقت بود ویدیو نذاشتم نه اصلا چیز خاصی ذهنم میرسید بزنم نه هیچی. بعدش هم میخواستم الان اسپین بزنم خیلی مهم بودی بحث اسپین و اینجوری حرکت میزنم شاید چیز خوبی بالاخره بده بهمون. بریم بزنیم ببینیم چی میده دیگه شانسمون چجوریه. مثلا همیشه آشغال ترین میوه تاریخ گیم رو میتونه بهمون بده و اسموک یکی از همون آشغاله خیلی مزخرفه. چرا استورش کردم نداشتم این داره لگ درست میکنه اینجا خودشو میکشه دلغک اونورم دارم پی پی میدن زید وایسم این در کل این ویدیو یکم ویدیو طولانیه چون گرفتن CDK کلا کار سختیه ولی خب به هر حال جوری نیست که نشه انجامش بدیم. ویدیو بعدی هم به احتمال زیاد آموزش کمربنده که یکی از مهمترین ویدیو کل این چنل. البته باید بگم که CDK مهمترینشونه تا الان حتی از کمربنده ها مهمتر چون کلا چیز خفن تریه CDK. فعلا تا قبل شروع میخوام قدرتاشم بهتون نشون بدم که بعد یه دفعه بریم شروع کنیم دیگه سراغ گرفتن اینا. این اولین قدرتشه البته دومین قدرتش در است که وقتی روی یه دونه پلیر بخوره دوتا خط روی صفحه میاد که گیج میکنه پلیر رو و باعث میشه که نتونه کامبو بزنه چون خیلی قدرت خاصیه. این قدرت اولش اگه نزدیکشین یه دمیج میده و انمیو پرت میکنه یه دمیج خیلی بیشتری هم میده. البته ببینید من نه اینو ستاره دارش کردم نه مثلش مکسه برای همین اینقدر دمیجش کمتره شاید نسبت به شما. و الان میرم سراغ آموزشش که یه سری قسمت ها که رکوردش کردم و بهتون نشون. اولا که کلا برای گرفتن CDK باید بیاید پشت منشن از اینجا برید بالا و وقتی مستری هر دو تا سوردتون یعنی یاما و توشیتاتون 350 بود حالا به بالا اینا میاید با این حرف میزنید این NPC اینجا و بعد یه دری براتون باز میشه همین پشت این سمت دقیقا اینجا که بیاید این دره باز میشه و میتونید وارد اینجا بشید. اینور کوست یاما که اگر نمیخواید خیلی سختی بکشید اول برید توشیتا چون یاما انقدر سخته که قشنگ اصلا خیلی بده واقعا نمیدونم چی بگم. توشیتا رو که گرفتید اول کوستش تو باید انجام بدید که الان میگم چی. اینجا رفتم و یه جور این مکان آخر رو فقط بهتون نشون دادم که شما باید چیکار کنید. بذارید اول از همه بهتون این ویدیو رو نشون بدم. همونطور که میبینید رفتم و با این NPC که کشتی مخصوص میفروشه نه اون NPC که مال پایرت ها رو میفروشه یا مارینت ها رو اونی که کشتی مخصوص میفروشه با اون حرف زدم هی نکست رو زدم تا رسیدم به این دکمه بعد اونو زدم تا کوستم تکمیل بشه و همینو رفتم دوباره توی گریتری هم انجام دادم.
ببینید کلا فکر کنم تا اونجایی که یادم 3 تا مکان بیشتر نبود. یکی فلوتینگ ترتل بود، یکی گریتیری بود، یکی هم کسل آن سی بود که کسل هم همونطور که میدونید 2 قسمت داره. این دوتا رو میگردید ببینید کدومه. کسل هم میشه اینجا، باید از اینجا بیاید پایین و میشه این NPC. هی نکست رو میزنید، بعد این لاک اینجا آن لاکه و یه نوشته ای داره، اونو بزنید تکمیل میشه. گریتیری هم که فقط یه جا داره، همونجا هم برید. دوباره میگم فقط هم این NPCه و با این شاپ یا همون NPC باید حرف بزنید. خب حالا میریم سراغ کوست دوم و حالا شاید بپرسید کوست دوم چیه. کوست دوم شما باید برید کسل، کلا همتون کسل بزنید و بیایید انقدر اینجا وایسی تا اون پایرت هایی که حالا میادن میگن پایرت ها اومدن و میاد پایرت ها رو میزنید. فقط سرور خلوت باشین، چون زدن پایرت ها کافی نیست، باید حتما اون باس آخر رو بیاین بزنید یا همون انمی که یه چیزی بغلش نوشته داره، حالا تینکی میگم بهش، نمیدونم چی میگم بهش، اونو داره و باید بزنید حتما، که اونم میوه رو فقط میده. اونو که بزنید بهتون اون کریستالو میده. کلا شما به کریستال نیاز دارید و اگر نمیدونستید 6 تا حالا فرگمنت مثل این که این 6 تا رو بگیرید میتونید یه دونه یه جورایی چیزی شبیه الماس درست کنید که یه باسی رو بزنید و اگر نمیدونستید اینا رو نیاز دارید. کلا ببینید شما که اون تینکیو زده باشه، حالا من بهش میگم تینکی، نمیدونم تلفظش چیه، الانم حالا میارم تلفظش رو اگر تونستم. بعد اینکه اونو زدید بهتون میده و کوست دوم توی با همین راحتی تمام میشه. حالا کوست سوم، تو کوست سوم نیاز به 2 نفر داری. یکی دوستتونه که باید بره جزیره دوج، حالا من بهش میگم جزیره دوج باز، و جزیره دوج هم اونجاه و بعد برین جزیره دوج. میاد این بالا و همینجایی که یه قاشق گنده زده، حالا اینجا رو که اومدید اینجا یه باسیه به اسم کیک کوین. این کیک کوین رو مثلا فکر کنید من اون دوستتون باید بیاد انقدر دمیجش بده جونش کلا خیلی کم بشه و تا حد مرگ باید دمیجش بده. بعد شما کوست رو میگیرید و ست هومتون اینجا میزنید، ست هوم پوینتتون رو، و وقتی اینجا زدید کوست رو گرفتید سری این خونه رو میزنید و میایید اینجا. بعد از اینجا سری باید برید بالا، بعد اون دمیج دیگه، وقتی دمیج شما باید با قدرت هاتون بزنیدش. و برای چی این کار باید کنید؟ چون باید زیر 2 دقیقه بتونید این باس رو بزنید. حالا دیگه رفت و آمدش هم مثلا برای بازی مهم نیست، میگه شما زیر 2 دقیقه بزنید وقتی کوست رو گرفتید. همون لحظه ای که کوست رو میگیرید شروع میشه. حالا اگه تنهایی هم انقدر قوی بودید که تونستید بزنیدش، این کار رو انجام بدید. در کل بعد این کار شما میرید یه جورایی دایمنیشن بهشت و همون بهشت دیگه، چی بگم، بهش میرید. اولین کوست یوما
اینه که باید یکی رو پیدا کنید که شما رو دمیج کنه و کلا 1000 تا اچ پیتون بیشتر نمونه. بعد شما هم باید اون دمیج کنید و 1000 تا اچ پی بیشتر براش نمونه و بعد اینکه این کارو کردید یکی دیگه از این فرگمنت ها رو میگیرید. شاید فکر کنید خیلی راحته و هست، ولی خب کوست بعدش انقدر سخته که اصلا بیخیال این راحتی این یکی میشید. کوست بعدی رو تمام ویدیوشم گرفتم و میخوام الان بهتون نشونم میدم، ولی خب بذارید یه توضیح خیلی مهمم بدم. اونم اینه که وقتی کوست رو میگیرید همه جا مه میشه و هیچ جا تقریبا نمیبینید و شما باید برید کلی جزیره رو بگردید و یه سری انمی ها رو پیدا کنید که یه جوری یه دایره بنفشی روشون باشه. مثلا این انمی ها بودن سری قبلی که من زدم، گفتم ویدیوشون رکورد دارم الان پخش میشه، ولی خب در کل مثلا اینا باید بزنید، همه‌شون رو باید بزنید تا تکمیل شه. اسکرول یاما الان کیفیت گیم کم بهتره و به شروع شد. ببینید تو این کوستش همه جا تاریک میشه و شما باید برید تمام انمی‌های تمام جزیره‌های دریای سوم بگردید. ممکنه از این دایره ها داشته باشن، الان اینا مثلا دارن. بعد چیکار کنید؟ بعد اینا رو بزنید بکشید. و اگر به دست پلیر کشته بشید هم هیچیتون نمیشه، دوباره میتونید کوست رو برید. تو جزیره هستن که این انمی رو ندارن و نمیخواد بگردید. حالا نمیدونم دوست دارم بگردیم ولی معمولا نداشتم برام. یکی تیک اوتپوسته، یکی هم هانتد کسله، یکی هم جزیره آخر بازی که لول 2600 باز میشه و اونجا هم نمیخواد بگرد. و بعد ویدیو الان نوبت آخرین کاره و شما باید چیکار کنید؟ برید هانتد کسل، همونجایی که گفتم سری قبل نمیخواد برید و الان کلا اونجا کار دارید. ببینید شما وقتی رفتید هانتد کسل باید، حالا هانتد کسل فکر کنم این سمت بود اگه درست گفته باشم، اینجا میشه، آره میشه این سمت و شما برید این سمت دقیقا که برسید به هانتد کسل. شما یه سری انمی ها هستن که باید اونها بزنید و بون بگیرید. بعد یه رندوم بونیه که اونم باید بزنید و یه آتیشی میگیرید که رنگش مشکیه و وقتی اونو گرفتید میتونید یه باس به اسم سول ریپر فکر کنم اگه درست گفته باشم و اسپان کنید که بازم نمیدونم چقدر وقت دارید ولی فکر کنم زیر 2 دقیقه و باید برید اسپانش کنید و این سری به جای اینکه شما اونو بزنید اون بعد شما رو بزنید. شما رو میزنید و میرید دامینیشن هل یا همون جهنم و اونجا رو من نتونستم رکورد کنم چون اصلا خیلی حساس بود و کلا اگر کاملتر میخواید بدونید باید چی کار کنید برید ویدیوی هولو ساید رو ببینید. اون خیلی ویدیو مهمیه، تقریبا همه ویدیو میگم برید اون رو ببینید. اون خیلی مهمه چون اونجا همه چی رو گفتم تقریبا فکر کنم در مورد همون اسپانین سول ریفر. خب دیگه در کل بعد از این کارو اینجا 2 تا تومار فکر کنم، آره اینا باید بگیرید. بعد از گرفتن چیکار میکنید؟ میاد اینجا و همین الماسی که اینجا میبینید و میذارید. حالا دیگه از اینجا باید حرفی نمیزنم دیگه، اینجا باید رو میبینید چجوری میتونید CDK رو ببینید. در کل خواستم میگم فقط لایک و سابی چنل بازم فراموش نشه. دمتون گرم که 200 تایمون کردین، اینم باز یادم رفت بگم الان گفتم و دیگه بریم برای 300 تایی و دیگه زیاد نگم، بریم ببینیم میخوایم چیکار کنیم.